زمان گذشت آهسته، پشت درای بسته، قورباغه‌ها همه لال، کوسه گوشه بیحال. پاییز سرد غمگین، یهو یه برف سنگین. پری سرش توی لاک، صبح تا غروب فکر خاک. اما خراش روحش، ناله و آه اوهش، زخم نمک چشیدهش، سوزش و اشک و دیدهش، با گردش روز و شب مثل حرارت تب، بدون حرف و دعا، نسخه و حب و دوا، بدون دوز و کلک، فرو نشست کم کمک. درد دلش خود به خود یه ذره شد یه نخود. شکر خدا بهار اومد، کاموزه با خیار اومد، شلوغ پلوغ برو بیا، بزن و به کوب ماهیا، سلام علیک مبارکا، دنبه شما سه چارکا. قاشق زنی پشت در، چشترونی تو سرسرا، قاشق زنی پشت درا، چشترونی تو سرسرا. بخور بخور سیزده به در، عدس پلو روشم شکر، چراغونی عروسیا، نقل و نبات مهمونیا. دریا پر از جشن و سرور، تولد و فتح و غرور. خانم پری هرهلک، دلش پر از انگولک، نگاهی کرد به اطراف، به بیشه های شفاف، با آبشاری از نور، به تپه های بلور. پنجره ها همه واز، صدای ساز و آواز. دریا همه خیرگی، نه سایه نه تیرگی. گنبد هفت آسمون، هزار تا رنگین کمون. جهان اوج و پرواز، دنیای جادو و راز. این همه طاق نصرت، این همه راه و وسعت، این همه نور و شهاب، کجا بوده توی آب؟ شاید فریب و جادوست، یه خواب پر هیاهوست، تصور واهیه، طلسم یه ماهیه. شاید همش یه رویاست، راستی اینجا دریاست. یه اتفاق محال، معجزه بود یا خیال؟ صورت کاکلزری با خط و خال پری، تو روشنی سیاهی انگار بگو یه ماهی. چشاش چشای کوسه، روی لباش یه بوسه. دریا پر از نشونش، هر ذره ای نمونش. مثل خیال مثل خواب، موج میزد توی آب. صداش میومد یواش، زمزمه نفسهاش. صداش میومد یواش، زمزمه نفسهاش. میگفت چادر قرمزی، دنبه توی دیزی، فکر تو هم همین آن، جون ننم به قرآن. تو بازی و سرسره، ترس از لولو خورخوره، سینه زنی آبتنی، لیس زدن بستنی. تو مزرعه تو جالیز، وقت غروب پاییز، تو آخر طویلم، پای چراغ فتیلم. تو جر زدن، تو بردن، تو کیف خوب مردن، وقت فلنگو بستن.